آشکار گردید. قصد و قصاص در شهر استرافشان پسری دیرکتور مکتب رو با کار زدند. من معلم بینم گفتم همون وقت میکشم گفتی بچه به پسرش زده؟ ندیدم معلم هر روز بیام نیست. چوروا رو فروخته به میلیتسیا مراجعت نمود که گویا تصرف شده است. شهر این و دیگر خبرگزاری‌ها در برنامه میلیتسیا خبر می‌دهد. توجه نمایید به تفصیلات پورای گزارش‌ها. خصومت و قصد دو عامل‌اند که برانگیزنده جنایت شده می‌توانند. ساکن 46 ساله شهر استرافشان ойбек خیدیروف پایبند چنین احساساتی فطری شده سنه 6 سپتامبر قصد به جان پسری همسایه کرده با استفاده از کارت به او جراحت جسمانی رسانید. اکنون او را ضرور است برای سوءقصد آدمکشی نزد قانون جواب گوید. جزئیات جنایت مذکور در گزارش اولین برنامه جای داده شده است. وقتی که قصد و خصومت در ضمیر انسان جای گرفت عاقبت آن وحشانیت است. واقعیت این گفته را در مثال حرکت‌های جنایتی ساکن جماعت دهاتی نیجانی شهر استرافشان خیدیروف ойбек باباجانویچ سال تولدش 1975 میتوان مشاهده نمود که در صادر نمودن سوءقصد آدمکشی گمانبر است. گمانبر شده با مقصد قصاصگیری با استفاده از کارت به جان همدیه خود فرید یوسفوف 29 ساله حمله نموده به او جراحت وزنی جسمانی رسانیده است. تفتیشات پیشکی معین نمود که ойбек خیدیروف این کردار جنایتی را دیده و دانسته انجام داده است. خصومت میان ساکنان شهر استرافشان به حادثه ماه ایولی سال روان که آن زمان 4 نفر خواننده یکی از مؤسسه‌های تعلیمی شهر استرافشان در دریای سیر غرق شده بودند وابستگی دارد. زیرا یکی از غرق شدگان فرزند ойбек خیدیروف می باشد. با گذشت چند روز از این حادثه ناخوش ойбек خیدیروف بارها با کارت مسلح گردیده به منزل استقامتی دیرکتور مکتب که پدر جبردیده فرید یوسفوف می باشد رفته است تا با دیرکتور مکتب همصحبت گردد. پای هم رفتن و نیافتن دیرکتور مکتب ойбек خیدیروف را باز هم خشمگین‌تر و این نوبت سنه 6 سپتامبر قصد کشتاری پسری او نمود و هنگام روبروشوی با کارت به او جراحت می‌رساند. چی مقصد که گرفته کرده؟ همون جسم گرام میگشتم پس بین من معلم بینم گفتم همون وقت میکشم گفتی بچه به پسرش زده؟ ندیدم معلم هر روز بیام نیست. چند مرتبه به کار زدش؟ یک تا گجاش با؟ گفتم اینجا قفای سینه‌اش با؟ با گمان ойбек خیدیروف تنها با همین راه او توانست قصد خود را از دیرکتور مکتب ستاند. این فکری نادرست سرنوشت گمانبر شده خیدیروف را دیگرگون ساخت. اکنون او که خود جزادهی را انتخاب نمود در صادر نمودن جنایت درجه خوفناکیش مخصوصا وزن سوءقصد آدمکشی گمانبر است. مقامات پروکراتور شهر استرافشان در اساس ماده‌های 32 و 104 کدکس جنایتی تفتیش حادثه را براه مانده گمانبر شده در حبس پیشکی قرار دارد. قصد و قصاصگیری عاقبت خوش نداشتنش را در حادثه مذکور اثبات نموده جای تسکین بخشی مصیبت و اندوه ойбек خیدیروف را افزون